احسان مهرابی روزنامه نگار از برلین آلمان با ما همراه شدن. خیلی خوش آمدید آقای مهرابی. 40 روز گذشت از درگذشت بای حقیقت نژاد. شاهد بودیم که ماموران پیکرشون رو دزدیدن، مخفیانه دفن کردن و این سناریویی که برای خیلی از کسایی که در این خیزش مردمی هم کشته میشن میشنویم که پیکرهاشون رو میدوزن، میرن مخفیانه جای برای خودشون دفن میکنن. واقعا چه دلیلی غیر آزار بیشتر میشه پیدا کرد؟ چه ترس آزار چیه؟ واقعا دلیلش چیه؟ این مراسم چهلم در واقع اولین مراسمی بود که برای رضا حقیقت نژاد امکان برگزاریش وجود داشت و پیش از اون مراسم‌های سوم و هفتم به هر حال خانواده مجبور شدن که اونها رو لغو بکنن. البته مراسمی که در شهر شیراز اعلام شده بود و با اعتراضات هم زمان بود، با وجود اینکه مراسم لغو شده بود عملا تعدادی از شهروندان حضور پیدا کرده بودن در محلی که برای برگزاری مراسم اعلام شده بود. در مراسم امروز هم با وجود اینکه به هر حال مکانی که رضا را دفن کرده بودند دور بود، در جاده شیراز خرامه بود، در به نوعی باز با این حال مردم حضور پیدا کرده بودند و به هر حال در این مراسم در حد ممکن حضور مردم وجود داشت. از سوی دیگه به هر حال جسد رضا را هم وقت جنازه رضا را هم وقتی که به فرودگاه رسید خانواده نتونستن ببینن و ماموران خودشون در به هر حال مکان دور افتاده دور از زادگاهش دفن کردن. این البته یک رویه در جمهوری اسلامی بوده و از ابتدای انقلاب 57 نه تنها روزنامه‌نگاران بلکه مراجع تقلیدی مانند آیت الله شریعت مداری هم جنازه‌شون به نوعی شبانه دفن شده و حتی برخلاف اون سنت‌های خود مذهبی به نوعی به حتی مراجع تقلید هم اجازه نداده شده که به وصیتشون عمل بشه و مثلا بر سر دفن آیت الله شریعت مداری اجازه داده نشد که آیت الله رضا صدر نماز بخونه. از این جهت و هر حال این سنت جنازه چرا؟ آخه دلیل این رویه چیه؟ چی پشتشه؟ چه فکری واقعا پشتشه؟ بخشش به هر حال ناشی از همون حراس حکومت هست و اینکه نمیخواد اجازه بده که به هر حال مراسم تدفین مخالفانش با شکوه برگزار بشه و یک فرصتی باشه که به هر حال اونها بتونن حضور داشته باشن. از این جهت به هر حال قبلا حتی در حالت عادی همین رویه حکومت بوده. الان که دیگه در این اعتراضات به مراتب این موضوع تکرار شده و عملا موضوع اعتراض باعث شده که حکومت ترس بیشتری داشته باشه و اجازه نده که به هر حال پیکر افراد به اون شکل که خانواده و دوستان یا اطرافیان میخوان دفن بشه. از این جهت به هر حال دفن پیکر رضا هم همزمان شده بود با اعتراضات و تصادفش هم شاید این بود که رضا در روزهای آخر بیمارستان هم اخبار اعتراضات رو پیگیری میکرد و در همونطور که از توییترش پیداست درباره اعتراضات هم می نوشت و از این جهت به هر حال این تصادف هم باعث شده که حکومت سختگیری بیشتری داشته باشه و اجازه نده که پیکر رضا همزمان با این اعتراضات در اون مکانی که خانواده تمایل داشتن و به شکلی که اونها تمایل داشتن دفن بشه. سپاسگزارم از شما احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین همراه ما.